امروز یکی از خبرهای مهم در مورد ارزهای دیجیتال، مارکت، سهام، همه چیزایی که با دلار خرید و فروش میشه میاد. امروز قرار است نرخ بهره معلوم شود در امریکا. 98% پیش بینی میکنن که 0.25% نرخ بهره پایین به، یعنی از 4% شود 3.75%. چی معنا میده و بازار چی ریاکشن خود نشان داد به این خبر خوب؟ البته خود خبر خوب است، ولی بازار چی واکنش نشان میده؟ همیشه وقت برای شما گفته شده زمانی که خبر میاد ترید انجام ندین، به خاطر زمانی که شما ترید میکنین میتونه که لیکوید بکنن شما را. و اگر درست بفهمی که چی کار انجام میشه داخل مارکت، شما میتونین که به بهترین نوش از این استفاده بکنین. حالا بریم در مورد ازی بخونیم و چند خبرهای مهم میدم که در مورد آلت کوین ها هست و در مورد بیت کوین و ارزهای دیجیتال و خصوصا مارکت کریپتو هست. حالتر از ما بریم ببینیم که خبرهای جدید چی هست. فرانسه پیشنویس قانونی را بررسی میکنه که 2% از تمام بیت کوین های دنیا را باید پیش خود داشته باشه که معادل میشه به 420,000 دانه بیت کوین. اینا میخوان که ایرا ماین بکنن با انرژی اتمی که دارن و با انرژی بادی و آبی و هر قسمی که دارن، میخوان ماین بکنن و در 7 تا 8 سال آینده 420,000 دانه 420,000 دانه بیت کوین برای خود جمع بکنن و ایرا پشتیبانی کشور خود بسازن. همین خبر وقتی میبینیم فرانسه این کار وقت انجام میده، به این معنی است که 7 تا 8 سال پیش روی هم مارکت زنده است و مارکت خود قیمت‌های خیلی بلندتر خواهد دید. کشورهایی که مثل کشورهای اروپایی، فرانسه و آلمان یا وقتی میخواین وارد شوند، اینا از غولای دنیا هستند، هم از نظر اقتصادی، هم از نظر نظامی، از هر لحاظ. پس وقتی اینا وارد میشن به این معنی است که اساسا گیم تغییر خورده است. ویزا حالا پرداخت با 4 استیبل کوین رو در 4 بلاک چین پشتیبانی میکنه و امکان تبدیل مستقیم به پول نقد میده. ویزا کارت که شما دیدین، ماستر کارت همچنان فعلا میتونید با ماستر کارت شما کریپتو خرید فروش بکنید، استیبل کوین تبدیل بکنین. همچنین بانک ها می توانند با سیستم ویزا استیبل کوین بسازند و بسوزانند، مصرف بکنند و مردم بدن. این یعنی سیستم مالی سنتی دارد با کریپتو یکی می شود. سیستم سنتی که داره اونا تبدیل میشه به سیستم دیجیتالی که کریپتو ما داریم. از این خاطر میگن که آینده است و تمام پرداخت ها یا تبدیل میشه بعداً به استیبل کوین ها و ارزهای دیجیتال میشه، چون سریع است و کس دقیقه کس نیست که از کجا پول روان شده. فقط 2 آدرس نیاز است و 2 تلفن یا 2 دانه دیوایس که روانش بکنی. جریان ورودی استیبل کوین ها در شبکه اپتوس از سولانا و حتی از اتریوم بیشتر شده. این نشان میده که سرمایه‌گذاری در حال به سمت اکوسیستم اپتوس هستند. اینجا ببینید پول بیشتر از 500 میلیون دلار از داخل اربیتریوم برآمد، از اولانج برآمد، از تون این آن فلان، ولی ریپل زیاد شده. ولی وقتی میبینید زیادتر پول بالای اتریوم هست، مثلا استیبل کوین ها، ولی فعلا در 24 ساعت گذشته را من براتون میگم که زیاد شده، زیادتر از سولانا، پلازما ایکس پی ال که هست کوین خوب است. داخل بایننس چند وقت پیش لیست شده بود، در موردش ویدیو و همچنان پست داخل توییتر ساخته بودیم. اپتوس هست که زیادترین نشان دهنده 500 میلیون دلار را نشان میده که ورود استیبل کوین ها داخل این بلاک چین داشتیم. بلاک چین اپتوس شما خودتون نفهمید که بلاک چین داره و در پشت سر از این بیلد کار میکنه. بیلد هم از بلک راک است، یعنی بک نو بلک راک در پشت سر اپتوس است. و از این خاطر است که من همیشه وقت زیادتر اوقات در مورد اپتوس صحبت میکنم که اپتوس ارز خوبه است، ولی بدبختانه که وضعیتش خراب است. مثل نه تنها از اپتوس، از هر ارز دیگه وضعیتش خراب است. و اگر اینجا رو بتونه که درست با بالا بشکنن، مثلا بالای 5.8 یا 6 دلار تثبیت بده، میتونه قیمتای 15 دلار، میتونه قیمتای 20 دلار در آینده ببینه. البته سقف قیمتیش که وقت لیست شده بود 99 دلار بوده، رسیدن به اون جزیره برش سخت است. ولی اگر ورودی استیبل کوین ها زیاد شده برای داخل شبکه اپتوس، بدون شک میتونه بالا بره، حتی بالاتر از 100 دلار هم بره. اگر مارکت کپش هم همچنان با ورودی استیبل کوین ها بالاتر بره و محبوبیتش زیادتر شده بره. در مورد بیت کوین صحبت بکنیم. ببین 4 ساعت گذشته پیش از اینکه خبرها بیان، بازار یک واکنش منفی خود نشان داده. اینجا مثلا تقریبا 3%. حالا اگر بریم گذشته مارکت ببینیم، مارکت سقف و کف پایینتر زده است. متوجه هستین اینجا سقف و کف پایینتر است، ولی این سقف بلندتر بوده. تا تایم فریم 4 ساعت تایم فریم روزانه اگر ببینیم، بازار به این شکل روند نزولی خود داره. یعنی که بازار اگر به این شکل روان شوه، میتونه که قشنگ قیمت‌های پایینتر برای ما نشان بده. مثلا قیمت‌های 92000 اینجا، مثلا 92000 90000 برای ما نشان بده. چی وقت این سناریو میتونه که درست واقع شود؟ یک زمانی که فدرال رزرو بیاید و نرخ بهره 0.25% نشان بده. دو راه داره. یک، مارکت از لعن جرم پاول استفاده میکنه. اگر لعن از آمد به من نفهم با زور سر ازی تعمیل شده باشه که برو نرخ بهره پایین بکن، اگه آمد مثلا گفت که ما هنوز وضعیت ما خراب است، نرخ بهره به خاطر فلان و در آینده ما نمیخوایم که نرخ بهره پایین بریم،
25% صفرش 25% پایین رفتن هیچ فایده و هیچ خوبی به مارکت نمی داشته باشه. اگر در آینده ما مثلا در ماه دیگه ما پس دوباره نرخ بهره را بلند میبریم، اگر بیایم مثلا بگه که ما نرخ بهره در ماه پیشروی 2 ماه دیگه مثلا یا در 6 ماه دیگه سال 2026 هم ما چند بار دیگه هم نرخ بهره را باید پایین بریم به خاطر از اینکه اقتصاد ما خوب شده و نمیفهم تورم تا حد در کنترل است، 3% برشون اگر نرخ منطقی است فعلا 2% از ذره زیادتر دور است از به خاطر که اقتصاد میتونه خراب کنه و این طرف هم که ترامپ بالاش فشار آورده رئیسه. پس به این مناسبت که اگر بگه در ماه پیشروی در سالهای پیشروی ما دوباره نرخ بهره پایین میکنیم به بازار خوب است، ولی بازار فکر نکنین که وقتی زمانی که نرخ بهره را اعلان شد یک دفعه بازار بیای از اینجا شروع کنه بام یک کندل بزنه که 36,000 یک دانه بیت کوین شوه یا با بازار از این شروع بکنه بالا رفتن دیگه هیچ پس دوباره پول بکنه نزنه. نه خیر، بازار میتونه که پس دوباره پایین بیاد به خاطر که بسیاری از افراد فعلا میفهمن نرخ بهره اگر خوب آمد قیمت بالا میره، پس به این مناسبت قیمت دوباره میخواد پایین بیاد به خاطر که لیکوید بکنه. زمانی که نرخ بهره می 0.25% ببینید به این نظر منطقی باید فکر بکنید داخل مارکت، نه اینکه مثلا نرخ بهره پایین آمد قیمت بالا میره. در بلند مدت براتون میگم قیمت بالا میره، نه در کوتاه مدت امکان داره که اصلاح داشته باشیم. چرا اصلاح می داشته باشیم؟ فرض بگو تمام تریدرایی که نو هستن و تجربه داخل مارکت ندارن اینجا منتظر هستن که نرخ بهره 0.25 بیاد به خاطر شنیدن علی‌آباد 4 است و قیمت میره بالا، ولی نمیفهمن که اینجا لیکویدیشن وجود داره، اینجا لیکویدیشن کسایی که اینجا خریدن و کسای دیگه میلیون ها نفر دیگه منتظر خبر هستن که اینجا ورودی بزنن که با امید از اینکه قیمت بره بالا و اینا سود بکنن. پس صرافی‌ها چی میکنن و کسایی که اینجا کار میکنن میان قیمت از اینجا پایین برن تا اینجا که کلش قشنگ اینجا لیکویدیشن ها رو جمع بکنن، اینجا یک چند روز بازی بکنن بازار، پس دوباره بالا بره. بازم خبرها رو باید ببینیم که میتونه پایین بیاد و پس دوباره یا میتونه که بالا بره. اینو متوجه باشین. پس وقتی اگر تجربه کافی ندارین در مورد مارکت من براتون توصیه میکنم که لطفاً فیوچرز بازی نکنین زمانی که خبرها میاد، چون دو قسم بازی میشه فیوچرز. یکی قیمت میاد یک دفعه بالا میزنه به این شکل اینجا لیکوید میکنه و به می اندازه میاد اینجا پایین لیکوید میکنه، یعنی به این اندازه چند درصد میشه 9% 10% قیمت تا بالا میزنه. بسیاری اوقات همین قسم شده، یعنی که اگر تو لیورج 10 گرفته باشی صدق الله العظیم 0 هستی لیکوید میشی، اگر لیورج 5 هم گرفته باشی امکان داره که لیکوید شوی، اگر 20% بالا پایین بیاد 20% نمیشه 10% میشه، اگر 20 گرفته باشیم که لیکوید هستی مثل ما و تو که یک قسم پوزیشن واکنیم هزارها نفر وجود داره، هزارها نه که میلیون ها نفر وجود داره و کل از جا باید لیکوید شوه به خاطر که بازار غذا نیاز داره. مثل از این نهنگار نیدین زمانی که میره داخل بحر که هستن اینا نهنگای دیگر رو نمیخورن، میرن مایای خرده میخورن، دهن آواز میکنن تمام مایای خرده جمع میکنن 100 کیلو 200 کیلو مایای خرده قسمی میخورن و این قسم کت سرای اینجا که هستن بانک‌ها و نفهم اینستیتوشن‌ها و صرافی‌ها میاد دهن آواز میکنن تمام کسایی که خرده تا جمع میکنه اینجا مکمل از پیشون میگیره. پس قیمت از اینجا میتونه که چی کنه رو بالا بره و پس دوباره پایین بزنه به خاطر که لیکوید بکنه دو طرف را باید. یگانه پیشنهاد من برای شما این است اگر شما میخواین واقعا اینجا مثلا بیت کوین بخرین که قیمت 1,26,000 رو برین شما ایتیچ هم ببینین ایتیچ جدیدش 1,27,000 یا 1,30,000 بگیرین اینجا اسپات یک بلا خرید بکنین از 10 قسمت از پولتون 1% برین یا 10% برین بخرین و دیگه منتظر باشین حالا قیمت بره 1,27,000 شو بازم برای شما وقت است که برین بخرین. بازم آلت کوین ها یا ایتریوم یا این یا آن خیلی زیاد جای دارین. لطفاً کوشش نکنین که بسیار زودی کار انجام بدین. داخل صرافی بایننس هم میتونین که برین اونجا کارت بانکیتون رو وصل بکنین و هر هفته هر ماه خود صرافی بایننس $50 20 یورو 30 یورو 15 یورو رو براتون میگیره بیت کوین میخره و هر ماه به شکل اتوماتیک کار انجام میده. اگه صرافی بایننس نداری اینی کیو آر کدش از و لینکش هم در پایین است، برو ثبت نام بکن و برو در بخش بانک که هر ماه برای تو مثلا بیت کوین خود بایننس به شکل اتوماتیک از بانکت بخره و براتون نگاه بکنه. مثلا 6 ماه تیر میشه 7 ماه تیر میشه اصلا در قصه کریپتو نیستی. یه وقت میبینی که تو مثلا 6 ماه 7 ماه هر ماه بایننس بر تو $50 یا $100 یا 50 یورو 100 یورو رو برای تو بیت کوین خریده یا ایتریوم خریده و میبینی که $1,000 سرمایه گذاری شده ولی پیسه شده $1,600 $1,700 شده یا $1,300 شده یا این که $700 پایین شده رفته، ولی در کل سرمایه گذاری میتونین انجام بدین. و بچه‌ها بسیارا با من پرسان کردن که ما در کجا بریم پول رایگان بگیریم، کجا برای ما مثلا در اروپا فیوچرز کار نمیته. ببینین اگر میخواین فیوچرز کار بکنین صرافی کیس ایکس هست که شما میتونید داخل از فیوچرز کار بکنین تا 30 دانه بیت کوین خروجی داشته باشین بدون کدام مشکلی راز و بیاد. صرافی ال بانک برای شما تا چند روز آینده
البته 15 روز دیگه یا 20 روز دیگه برای شما به شکل رایگان پولای رایگان میده که در ویدیو قبلی برای شما گفتیم. این ویدیو رو در بالا براتون گذاشتیم، برین ببینینش که داخل البانک چه قسم شما میتونین پول رایگان اولیه ترید بگین، با او ترید بکنین و بعدش پول اولیه برای خود بسازین. اگر پول رایگان میخواین البانک برین، اگر داخل اروپا میخواین ترید بکنین فیوچرز KCX انتخاب بکنین، اگر داخل افغانستان نیازین سرمایه گذاری بلند مدت با بانک یا انجام بدین، بایننس براتون پیشنهاد میکنم اتون نکنین که تمام پولای خود در یک صرافی قرار بدین، تقسیمش بکنین بالای 2-3 دانه صرافی که خدای نخواسته کدام از این خراب میشه از بین میره که قسمت از پولتون دیگه جای باشه و ضرر زیاد نکنین. و اگر هم میخواین که هولد بکنین برای بلند مدت 3-4 سال آینده مثلا این آن، شما حتما داخل هارد والت ها اینجا نگاهش بکنین که اینا بهترین است و بازم براتون بگم هیچ صرافی اعتبار نداره که دائم العمر شما از اون استفاده بکنین و هیچ وقت خراب نشده باشه یا هیچ وقت هک نشه و هیچ وقت پولای شما رو قید نکنه. مثل FTX اگر از بین رفت پولای شما هم از بین میره. پس اگر بسیار بلند مدت نگاه میکنین داخل والت هایتون نگاه کنین، یا این که برین تراست والت یا این که میتا ماسک یا را دانلود بکنین و داخل از اون نگاه بکنین و کوشش بکنین داخل کامپیوتر یا تلفن نگاه بکنین که از اون آفلاین است یا استفاده نمیکنین تا اینکه هک نشه. ولی بازم هر کدام سکیوریتی خود داره. یک چیز دیگه که برای ما قابل توجه بود که بازار امریکا که مشمول نزدق است و نفهم S&P 500 است یاد، اینا باز دوباره ETH زدن با مو افته که داشتک رفتن ETH زدن. اینجا من گپ معاملاتی داره که قیمت میتونه پس دوباره به گپ معاملاتی به مثل اینجا پر بکنه. حالا ببین از زمانی که افت داشتک قیمت چقدر تونسته که بالا بره، تقریبا 8% برای نزدق خیلی زیاد است. S&P 500 ببینین که بازم ETH زده 6890 دلار آمریکایی هر دانه هر شیئر ازی شده، قیمت 6900 هم دیده بوده از جایی که افت داشت تا به اینجا چند درصد بالا رفته 5.4% که خیلی زیاد است. 500 دانه کمپانی آمریکایی است. ببینین بعد از اون شدید افت که داشت اینجا تا به اینجا مثلا 3% در یک روز، ببینین از قهر بازار نزولی پس دوباره بازار رفت صعودی شد، ولی بیت کوین هنوز کار انجام نداده. ببینین S&P 500 روزانه رو ببینین که به چه شکل اینجا این نزولی که داشت پس دوباره پر کرد و ایتیج زد، ولی بیت کوین تا بالا رو انجام نداده یا بیت کوین زیادتر از رو ریخت تقریبا 17-18% نشان داد و بعد از اینجا هم که یک گپ معاملاتی است و از اینجا تا بالا ETH خود مثلا 20-25% خود نیده. حالا بیت کوین که اصلا مارکت کپش هم از واقع پوینتر است و از خاطر زیادتر میریزه و زیادتر رشد میکنه. پس به این معنی است که وقتی اقتصاد آمریکا رو ببینید نرخ بهره پایین می S&P 500 ETH میزنه، نزدق ETH میزنه و سهامای آمریکا بالا میره، به این معنی است که بیت کوین هم همچنان دنبال میکنه. ولی کی نمیفهمیم بازار امکان داره پایین بره، بله خیلی زیاد امکان داره که پایین بره. بازار میتونه بالا بره، بله بالا میتونه بره، ولی مشکل اینجاست که ما تو باید استراتژی داشته باشیم. اگر بازار پایین میره ما شما پول داشته باشیم که بخریم، اگر بازار بالا میره ما اسید داشته باشیم که بفروشیم و فایده از مارکت بگیریم. یعنی که پولای خود قسم منیج باید بکنیم. حالا من نمیتونم در ظرف 5 دقیقه تو یاد بتونم کل چیزا مثلا این قسم منیج بکن، این قسم پولت بنداز. اگر بازار پایین رفتم تو فایده میکنی به خاطر که دیگه پول داری که بخری، اگر بازار بالا رفت که تو اسید داری میفروشیش، اصلا یک منیجمنت خوب کار داره. که بدون شک مثلا در ویدیوهای بعدی میگم، اگر خواستین در کامنت نوشته بکنین که من یک منیجمنت ریسک برای شما جور بکنم. شاید ویدیو 3-4 ساعت باشه که برای شما قشنگ تشریح بکنم که منیجمنت ریسک چیست و چه قسم از شما میتونین استفاده بکنین و چه قسم پولای خود در هر دو بازار، هر دو بازده فایده بگیرین. از بازار هم نزولی هم سعودی از بازار فایده بکنین. و اینجا ایتریوم میبینیم. ایتریوم خیلی وابسته فعلا به بیت کوین است که بیت کوین چی میکنه و هر قدر که بیت کوین میتونه که رشد بکنه و هر قدر بیت کوین میتونه که تثبیت بکنه به من اندازه ایتریوم میتونه. اینجا سطح قیمتی یعنی منطقه تقاضای ایتریوم است. اگه اینجا شکستانه شود قیمت میتونه گفتم براتون 2800-2700 بره ببینه. اگر بالا برای ما تثبیت بده اینجا 4200-4300 میتونیم قیمت 4900 و 5000 هم از ایتریوم بریم ببینیم. پس این بود ویدیوی اخبار مارکت و تحلیل تکنیکال. اگر دوست دارین کدام ارز را ما معرفی بکنیم، کدام ارز را کار بکنیم بالاش، تحلیلش در مورد فاندامنتالش حتما در کامنت بنویسین. حتما فیدبکتون داخل کامنت بنویسین که ویدیوی چه قسمی میخواین که ما در مورد اون ویدیو برای شما بسازیم. ما تشکر که تا انتهای ویدیو همراه ما بودین. یک جان سپاس. خداوند حافظ و ناصر همه شما عزیزان.